انسان کودک کشتگیان مایب کردگان سگ و پیشک در استانبول زیاده. پیشک خیلی زیاده. نه که همش هم اهله. یعنی مدشون کردگیان پیشکارا نمیترسن انسانو. نه بسیارش. اخی محله هسته که کریمینال نه جمع خیلی انسانو کم تربیت دگن پیشکارا کم عذاب دادگان چی میترسن. نه که عادتا همینجوری توریستی رفتی جایی کم تر سطح علمیشون بالا باشه انسانی کلتوری باشه. جا پیشکایتی نمیترسن. پیشکو میان دوست داری میکنیشونه و برای که ترکا خودشون اوقاتشون میتین کاششون میتین خلاص این مارکت میخرن میارن میرزن پیشون و میرن خونه‌شون میخری. ده فعلا خوب دارن. انا سگارم هم میخه. سگارم مثال در همه جا هسته. نه که چنین پیشک نه کمترن. انا سگا اوق اهل بدم نیسته. بگم 50% هیچ نمیگه. اما که خودش توقع مثال گشته است و هیچ نمیگه. انا وایش که چند کسا گشته است. ایوای دیگه سگ دور میگرده که در ترکیه بسیار سگا انسان کودک کشتگیان مایب کردگان خبرش بسیار ایابور بینه میفهمیده. مقصد خیلی واقعا هم هسته احتیاط میکنه دیگه. در پارک مرکی جو میبینن مثال یک تا دو تا خوانده یک اینجا و یا به همون کار خودشون دیگه. نه که سگایی که گروپ های میروانی سوسو یا خجای قشلق رنگ ده هستن ایوای دیگه است دور میگرده که خطری زخمی کردن البته سن دویدن و ناراحت کردنش زیاده.